ایلومیناتی، فراماسون، اینها کی هستن؟ چی هستن؟ چی کار میکنن؟ حتی بعضیا گفتن که حیات ما به تصمیمات اونها وابسته است. عجب. مطمئنا 100% اینو میدونید ایلومیناتی سازمان مخفی، پنهان و سریه. پس درباره‌اش اطلاعات زیادی نداریم. ولی گفته میشه این سازمان از قدرتمندترین افراد کره زمین تشکیل شده تا به طور سری بر روابط جهان نظارت داشته باشند و تمام سیاستمداران و دولت مردان عروسک خیمه شب بازی آنها محسوب میشن. اگرچه وجود چنین سازمانی حتمیه، اما دقیقاً نمیدونیم چه افرادی جز اونا هستن و اینکه آیا در این باره دروغ گفته شده یا نه. بسیاری از سیاستمداران و بازیگران معروف به عضویت در این سازمان متهم شدن، ولی خب هیچ چیزی ثابت نشده. میخوام در این ویدیو 10 راز حقیقی این سازمان رو به شما معرفی کنم. پس تا آخر ویدیو با چنل مستر پلاس همراه باشین. قبل از اینکه بریم ویدیو رو تماشا کنیم، اگر تا الان عضو چنل ما نشدین، بی زحمت دکمه سابسکرایب رو بزن، علامه زنگوله بغلش هم فعال کن تا به محض اینکه ما جدیدترین ویدیو رو به اشتراک گذاشتیم بیخبر نمونی. اگر میخوای به ما حال بدی و از ما حمایت کنی، فقط و فقط کافیه ویدیو رو لایک کنی و در ادامه با کانال مستر پلاس تا آخر ویدیو همراه باشی. خب برای بچه‌ها بریم سراغ شماره 1. اغلب داستان‌های مربوط به ایلومیناتی توسط خود این سازمان ساخته میشه. شاید این مورد درباره یک سازمان سری عجیب باشه، اما بسیاری از افراد اونها رو باور دارن و بسیاری از نظریه پردازان معتقدن که اغلب داستان‌هایی که در فضای اینترنت درباره ایلومیناتی گفته شده توسط خودشون ساخته میشه. میدونین دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که مردم گیج بشه و ندونن اونها حقیقتاً کی هستن و چی کار میکنن. در این صورت افرادی که میخوان اونها رو متوقف کنه به شک و تردید دچار شده و اونها نیز به اهداف خودشون میرسن. بچه‌ها اگر فرضاً بخواید درباره ایلومیناتی با کسی صحبت کنید، طرف یا اصلا درباره اون چیزی نشنیده و یا تصور میکنه که میخواید توطئه‌ای کنید. اگرچه این افراد تا حدودی حق دارن، اما اگر این گفته ها حقیقت داشته باشه، عواقبی به همراه داره. اگر یک سازمان مخوف و رازآلود جهان ما رو کنترل میکنه، معلوم نیست به چه آینده‌ای دچار میشیم. نظر شما در این باره چیه؟ شماره 2. گفته میشه که ایلومیناتی بانک فدرال رزرو آمریکا رو هم کنترل میکنه. یکی از دلایلی که باعث شده تصور کنیم که ایلومیناتی جهان و از جمله دولت ایالات متحده رو کنترل میکنه، حضور اون توی نقدینگیه. همونطور که گفتیم، امروزه چشم جهانبین یا نماد هرم رو به ایلومیناتی مربوط میدونن. چشم جهانبین نماد تمام چیزهاییه که ایلومیناتی میبینه و بر روی اون کنترل داره. جالب اینجاست که هر دو نماد روی اسکناس‌های دلاری آمریکا دیده میشه و وجود نمادهای ایلومیناتی روی اسکناس‌های آمریکایی این موضوع رو نشون میده که شاید بانک فدرال رزرو آمریکا توسط ایلومیناتی کنترل و اداره میشه. شماره 3. نماد آنها یک جغد بود. امروزه اگر درباره ایلومیناتی سوال کنید، به شما گفته میشه که نماد اونها چشم جهانبین یا هرمه. با این حال این نمادها در سازمان‌های اولیه ایلومیناتی وجود نداشت. اولین نماد اونها جغد بود که به نظر میرسید نماد دانایی، دانش و حکمت باشه. شماره 4. آنها یک فرقه شیطانی نیستند. نظریه پردازان میگن اغلب فرقه های زیرزمینی در کتاب ها یا فیلم ها به صورت فرقه های شیطانی نشان داده میشن. تا اونجایی که درباره ایلومیناتی میدونیم این گونه نیست. تنها چیزی که در این باره میدونیم اینه که این سازمان ضد مذهب بود. به همین دلیل کلیساها آنها را کافر و شیطان پرست مینامیدن و این باور تا به امروز باقی مانده است. جالب اینجاست که اونا میگن با این حال این باوری که اونها به مذاهب سازمانی یافته اعتقاد نداشتن دلیل نمیشه که باور کنیم انسان رو برای قربانی کردن پیش شیطان ببرن. ولی خب قضاوت دست شما دوستان. به نظر شما فرقه ایلومیناتی یک فرقه شیطانی هست یا نیست؟ اگر نظری دارین در بخش کامنت بنویسین. بریم سراغ شماره 5. اونا فراماسون نیستن. ببینیم بچه‌ها، برخی از افراد ایلومیناتی رو با فراماسون‌ها اشتباه می‌گیرن و تصور می‌کنن که آنها یک فرقه هستند. ولی خب در حقیقت
ایلومیناتی ها به این اشتباه دامن میزنن و از اون به نفع خودشون استفاده میکنن. در صورتی که آنها دو فرقه مجزا هستند و البته قوانینی مشترک دارند. فراماسون ها از ایلومیناتی قدیمی تر هستند و با سازوکارهایی که ایلومیناتی ها در آن دست دارند کاری ندارند. بنابراین چرا ایلومیناتی میخواد خودش رو به جای فراماسون نشون بده؟ به نظر میرسه که این تصور باعث میشه که اونا از آب گل‌آلود ماهی بگیرن و در این آشوب به مقاصد خودشون برسن. شماره 6. اعلامیه استقلال ایالات متحده هم مشکوک بود. اگرچه درباره کنترل جامعه آمریکا توسط ایلومیناتی ها گفته‌های بسیاری وجود داره، اما نبود حقیقت باعث شده که به آسونی این گفته‌ها رو کنار بذاریم. اگر این مورد صحیح باشه، میتونه همزمان بودن تشکیل ایلومیناتی و اعلامیه استقلال آمریکا رو در یک زمان توجیه کرد. چون ایلومیناتی به طور رسمی در 1 مه 1776 شکل گرفت و تنها 2 ماه بعد اعلامیه استقلال ایالات متحده هم امضا شد و این همزمانی باعث شده بسیاری تصور کنند که ایلومیناتی در شکلگیری آمریکای امروزی نقش داشته و از آن زمان قدرت این سرزمین رو در دست دارند. شماره 7. آنها در پشت پرده اغلب حوادث مهم جهان قرار دارند. حتی اگه مشخص بشه که نیمی از حوادث مهم جهان به دست اونها رخ داده، مسلماً طی یک دادگاه عمومی محکوم خواهند شد. با این حال گفته‌های مبنی بر این حقیقت وجود داره که اغلب رویدادهای کوچیک یا بزرگ جهان به دست اونها رخ داده. بسیاری معتقدند که از ترور جان اف کندی تا حمله به برج‌های دوقلوی آمریکا به دستور ایلومیناتی رخ داده تا اونها به هدف خودشون برسن. شماره 8. آنها تمام بانک‌ها و تجارت‌های بزرگ جهان رو کنترل می‌کنند. یکی از حقایق ایلومیناتی که مسلماً نمیخوان شما از اون خبر داشته باشید اینه که اونها تمام بانک‌ها و تجارت‌های بزرگ جهانی رو کنترل می‌کنن. اونا سیستم نقدینگی خودشون رو دارن که به وسیله اون بر جهان تجاری مسلط شدن. گفته میشه که اغلب بانک‌های بزرگ جهانی با ایلومیناتی‌های بایرنی اصیل ارتباط داره و این ارتباط تاریخی باعث شده که ایلومیناتی‌ها نقدینگی مورد نیازشون رو داشته باشن. شماره 9. آنها سیستم طبقاتی داشتند. در سال 1782 و زمانی که ایلومیناتی جامعه رسمی خودش رو داشت، درباره ساختارش یه سری از اطلاعات منتشر شده بود و جالبترین مورد منتشر شده این بود که ساختار جامعه اونها از 3 طبقه تشکیل شده که توسط اعضا اداره میشه. این 3 طبقه عبارتند از طبقه اول پرورشگاه، طبقه دوم جایگاه‌های ماسونی و طبقه سوم اسرار. بنابراین به خوبی مشخصه که اعضای آن مسیر صعود مشخصی داشته و به جایگاه‌های بالاتری می‌رسیدن. اگر ایلومیناتی هنوز هم وجود داشته باشه، حتما طبقات مختلف خودش رو تا همین امروز حفظ کرده. و در آخر شماره 10. این سازمان ممکنه که منحل شده و دیگه وجود نداشته باشه. یکی از بزرگترین حقایقی که ممکنه ایلومیناتی ها اونها رو از شما پنهان کنه اینه که ممکنه این سازمان دیگه وجود نداشته باشه. پس از یافتن محل اختفای اونها در سال 1776 در بایرن، اونها تنها 9 سال به فعالیت خودشون ادامه دادن و پس از اون قانون در مقابلشون ایستاد. به نظر می رسید کلیسا و دولت بایرن از تاثیر آموزه‌های آنها بر مردم می ترسیدن. البته که گفته میشه اگرچه فرقه اصلی از هم فرو پاشید، اما برخی از اعضای آن فرقه های خودشون رو به وجود آوردن که اکنون جهان رو کنترل میکنن. برخی هم میگن آنها به فعالیت زیرزمینی خودشون ادامه دادن و هرگز فرقهشون از هم فرو نپاشیده. در واقع از آن زمان به بعد هیچ کس از هویت و فعالیت آنها خبری ندارد. بچه‌ها واقعا دمتون گرم که تا آخر ویدیو با من همراه بودین. امیدوارم که خسته نشده باشین و از این سبک ویدیو لذت کافی هم برده باشین و از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگرم با این جور سبک از ویدیوها حال میکنی، فقط کافیه بیای بخش کامنت نظر خوشگلتو بنویسی تا ما انرژی بیشتری بگیریم و بتونیم ویدیوی بهتر و بیشتری رو به اشتراک بذاریم. خب بچه‌ها اینم بود از ویدیوی این هفته. تا هفته‌های دیگه شما رو به خداوند پاک و بی‌نیاز میسپارم. امیدوارم که همیشه شاد و خوشحال و خندان باشید. تا ویدیوی بعد و هفته بعد، خدا نگهدار.